آشنایی با چند ختم سه روزه. مؤمنین در هنگام گرفتاری و مشکلات به خدا توسل می کنند و از خداوند طلب برآورده شدن حاجات خود را خواهان هستند. برای اینکه بخواهیم زودتر به حاجت خود برسیم، ختمهای سه روزه وجود دارد که با خواندن و انجام آنها انشاءالله در عرض سه روز به حاجات خود می رسیم. شماره اول، ختم سه روزه آیت الکرسی برای حاجت. یکی از ختمهای سه روزه مجرب ختم آیت الکرسی است. هر کس به این ختم اعتقاد داشته باشد و مراحل آن را تا سه روز انجام دهد، انشاءالله حاجت روا می شود. این روش که انجام آن مکررن برای رفع حاجات توصیه شده به این صورت می باشد. در ابتدا فرد باید بگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. سپس آیت الکرسی را بخواند و دوباره بگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پس از آن سوره حمد را قرائت کند و بعد از آن پنج مرتبه سوره توحید همراه با بسم الله الرحمن الرحیم در ابتدایش خوانده شود. در ادامه باید 11 بار سوره کوثر را خوانده و در آخر 100 مرتبه صلوات بفرستد. شماره دوم، ختم سه روزه ذکر یونسیه. ذکر یونسیه دعای حضرت یونس علیه السلام برای نجات خیش از شکم ماهی بود. این ذکر که در آیه 87 سوره انبیا آمده و در رکعت اول نماز غفیله خوانده می شود، از پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نقل شده است که این دعا اسم اعظم خداوند است که اگر خدا به آن خوانده شود اجابت می کند. طریقه انجام این ختم به این صورت است. در ابتدا باید نیت در رفع حاجت باشد. در هر یک از رکعتها باید سوره حمد و پس از آن سوره توحید خوانده شود. سپس باید 100 مرتبه صلوات فرستاده شود. در ادامه اول باید 1000 مرتبه ذکر یا الله، سپس 1000 مرتبه ذکر یا هو و در آخر 1000 مرتبه ذکر لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين خوانده شود. بعد از آن باید 100 مرتبه صلوات فرستاده شود. سپس باید فرد حاجت خود را بیان کند و در صورتی که در شب اول جوابگو نبود، شب دوم و سوم نیز این روش ادامه داده شود. این ختم باید در ابتدای نیمه شب و در مکان خلوت همراه با طهارت کامل خوانده شود و بهتر است این ختم در نیمه شب جمعه انجام شود. و شماره سوم، ختم سه روزه سوره حمد برای حاجت گرفتن و اجابت دعا. این ختم در اجابت حاجت بی نظیر است. برای برآورده شدن حاجت باید سه روز اول به این طریق عمل شود. اول سوره حمد را 7 بار بخوانید. سپس 700 بار صلوات بفرستید. پس از آن 80 بار سوره انشراح را بخوانید. بعداً 1001 بار سوره توحید را بخوانید. سپس 7 بار سوره حمد را بخوانید. بعداً 100 بار صلوات بفرستید. انشاءالله حاجت روا می شوید. خواص و فضائل ذکر یا الله و طریقه ختم آن. یکی از ذکرهای مجرب ختم یا الله است. این ذکر باید با تقوا و با اخلاص گفته شود. ختم یا الله برای حل بسیاری از مشکلات مجرب است. در این ویدیو طریقه ختم ذکر یا الله را آورده ایم. لطفاً با ما همراه باشید. نحوه ختم ذکر یا الله از سید بحرالعلوم نقل شده که فرمود بعد از تهذیب اخلاق به ختم مشغول شدم و 40 شبانه روز به ختم یا الله مشغول شدم، 66 بار در هر نوبت، و شروط ختم را از تقوا مراعات می کردم.
شب چهلم شب عرفه بود. در حرم مطهر حضرت امام حسین علیه السلام نزدیک قبور شهدا شخصی آمد و یک سیب به دست من داد. وقتی من آن سیب را بوییدم، بوی مشک و عنبر می داد. نزدیک بود بیهوش شوم. بعدها دانستم آنچه دانستم از برکت آن سیب است. پس باید ختم کننده تقوا را رعایت کند. قدرت ذکر یا الله. از حضرت علی علیه السلام نقل است که ایشان فرمودند کسی که بخواند 100 آیه از قرآن از هر جای آن را و بعد از آن 7 مرتبه بگوید یا الله، پس اگر نفرین کند بر سنگی، هر آینه آن سنگ را از جای خود جدا می سازد. امام صادق علیه السلام فرمودند هر کس 10 بار بگوید یا الله، ندا می آید لبیک، چه حاجت داری؟ همچنان در کتب دینی آمده است هر روز 100 مرتبه یا الله بگویید که برای حل مشکلات زندگی بسیار مؤثر است. برای رفع مشکلات و خطرات بزرگ در یک مجلس 1001 مرتبه یا الله بگویید که بسیار مؤثر است. و برای حل مشکلات هر روز بعد از نماز صبح 66 مرتبه یا الله بگویید و مداومت بر این تعداد تأکید شده است. و هر کس را مهم می باشد و عاجز گردد از تدبیر آن، باید روز جمعه بعد از نماز عصر به هیچ وردی مشغول نگردد و هیچ سخن نگوید و با حضور دل متوجه قبله این دو اسم را تکرار کند، یا الله یا رحمان. و تا زمانی که آفتاب فرو رود و بعد از آن سر به سجده بگذارد و حاجت خود را بخواهد که برآورده می شود انشاءالله. داستانی از عظمت ذکر یا الله. گفته شده است یک روز مرد درمانده و فقیری پیش یک عارف پیر رفت و از او برای گشایش کارش درخواست یک ذکر کرد. عارف با او گفت ذکر یا الله را هر روز 100 مرتبه بگو. مرد هر روز ذکر یا الله را می گفت و هر روز پریشانتر و درمانده تر می شد. هر روز به پیش عارف می آمد و از پریشانی خود به او می گفت. عارف هم توصیه می کرد که تعداد ذکرها را بیشتر کند. مرد دیگر خسته شد و تصمیم گرفت از شهر فرار کند و سر به بیابان بگذارد. در حین راه کاروانسرای دید که در آنجا پناه برد. از قضای روزگار دزدانی را دید که اموال دزدی خود را در آنجا پنهان می کردند. دزدان که آن مرد را دیدند فکر کردند از جاسوسان حاکم است. او را به یک ستون بستند و می خواستند او را بکشند. آن مرد که بسیار ترسیده بود از عمق دل و با صدای بلند فریاد زد یا الله جل جلاله. ماموران حاکم که از آنجا می گذشتند صدای آن مرد را شنیدند و دوستها را دستگیر کردند. آن مرد از مرگ نجات پیدا کرد و به دستور حاکم نگهبان کاروانسراها و راهها و قریه های آن اطراف شد. در حین انجام وظیفه بود که متوجه شد دزدان اموال دزدی خود را در یک چاه در کاروانسرا پنهان کردند. حاکم هم اموال را در اختیار او گذاشت و به او بخشید. آن مرد پس از چند سال آن عارف را دید و سرگذشت خود را برای او تعریف کرد. عارف پس از شنیدن حکایت آن گفت از همان اول باید چنان یا الله می گفتی که از اعماق دل باشد، نه اینکه فقط آن را به زبان بیاوری. می دانی اگر همه آن از کار را واقعا از همان اول از عمق دل و با اخلاص می گفتی چه می شد؟